قسمت 4. ظهور گورباچف و سیاست‌های جدید. یک شروع تازه در دل بحران. سال 1985 برای شوروی سالی سرنوشت ساز بود. کشور که روزگاری قدرتی جهانی محسوب می‌شد، اکنون در گرداب بحران‌های اقتصادی، سیاسی و اجتماعی گرفتار بود. اما با ظهور میخائیل گورباچف، امید تازه در دل جامعه شوروی جوانه زد. آیا این مرد اصلاح طلب می توانست کشوری که بر لبه فروپاشی ایستاده بود را نجات دهد؟ مردی از میان مردم. میخائیل گورباچف برخاسته از استراوپول، منطقه‌ای کشاورزی در جنوب روسیه، تفاوت‌های آشکاری با رهبران پیشین داشت. برخلاف آنها، او نه از دربار قدرت که از میان مردم عادی آمده بود. رفتار دوستانه و زبان ساده اش به او محبوبیتی اولیه بخشید. مارینا، روزنامه‌نگاری که برای اولین بار در یکی از سخنرانی‌های او شرکت کرده بود، می‌گوید وقتی از اصلاحات صحبت می‌کرد، انگار واقعاً به حرفای خودش باور داشت. او مثل رهبران قبلی سرد و بیروح نبود. اما در پشت این چهره ساده، مردی با درکی عمیق از مشکلات شوروی ایستاده بود. گورباچف می‌دانست که کشورش نمی‌تواند بدون تغییرات اساسی دوام بیاورد. چرا اصلاحات ضروری بود؟ وقتی گورباچف در سال 1985 دبیرکل حزب کمونیست شد، کشور با بحرانی بی‌سابقه روبرو شد. اقتصاد. کارخانه‌ها از فناوری‌های کهنه استفاده می‌کردند. صف‌های طولانی برای مواد غذایی تبدیل به نمادی از زندگی روزمره شده بود و نظام برنامه‌ریزی مرکزی به طور فزاینده‌ای ناکارآمد بود. جنگ سرد. رقابت تسلیحاتی با آمریکا خزانه شوروی را خالی کرده بود. پروژه‌هایی مانند جنگ ستارگان فشار مضاعفی بر اقتصاد کشور وارد کرده بود. بی‌اعتمادی عمومی. مردم به طور فزاینده‌ای از فساد مقامات و وعده‌های توخالی حزب خسته شده بودند. الکساندر، یک اقتصاددان در مسکو، میگوید ما دیگر نمیتوانستیم ادامه دهیم. حتی در جلسات حزبی هم بعضیا به شوخی میگفتند که شوروی بیشتر به یک کشتی در حال غرق شدن شبیه است. پرستوریکا، بازسازی برای نجات کشور. گورباچف با شعار پرستوریکا، بازسازی، به دنبال تغییر ساختار اقتصادی و مدیریتی کشور بود. او تلاش کرد تا اقتصاد برنامه‌ریزی شده را با عناصر بازار آزاد ترکیب کند، به کارخانه‌ها و مدیران محلی آزادی بیشتری دهد تا تصمیمات خود را بگیرند، اجازه فعالیت کسب و کارهای کوچک خصوصی را صادر کند. اما این تغییرات با مقاومت جدی مواجه شد. نیکولای، مدیر یک کارخانه تولید فولاد، میگوید ما نمیدانستیم چطور باید در این سیستم جدید کار کنیم. مدیرانی که سالها به دستورات بالا عادت کرده بودند، حالا نمیتوانستند تصمیمات مستقل بگیرند. نتیجه، به جای بهبود سریع، اغلب هرج و مرج بود. کمبود کالاها بیشتر شد و تورم سر به فلک کشید. گلاسنوست، آزادی بیان در کشوری خفقان زده. گورباچف همچنین با شعار گلاسنوست شفافیت، خواهان ایجاد فضایی بازتر برای آزادی بیان و تبادل اطلاعات شد. برای اولین بار رسانه‌ها اجازه یافتند درباره مشکلات کشور، فساد مقامات و حتی جنایات دوران استالین صحبت کنند. در یک لحظه تاریخی، یکی از روزنامه‌های معروف مسکو گزارشی درباره فاجعه چرنوبیل منتشر کرد. گزارشی که تا پیش از گلاسنوست غیر ممکن بود. مارینا، روزنامه‌نگار، میگوید ما میدانستیم که حقیقت گفتن خطرناک است، اما دیگر نمیتوانستیم سکوت کنیم. مردم عادی نیز از این فضا استقبال کردند. آنها در کافه‌ها، کتابخانه‌ها و حتی صف‌های خرید درباره سیاست و آینده کشور بحث می‌کردند. اما این آزادی به سرعت پیامدهای خود را نشان داد. آغاز اعتراضها و جنبش‌های قومی. سیاست‌های گلاسنوست باعث شد که جنبش‌های قومی و ملی‌گرایانه در جمهوری‌های مختلف شوروی، از کشورهای بالتیک گرفته تا قفقاز، رشد کند.
آزادی بیان به مردم این مناطق فرصتی داد تا خواستهای خود را برای استقلال مطرح کنند. نیکولای، یک فعال از لیتوانی، میگوید ما از گلاسنوست برای بیان صدای خودمان استفاده کردیم. این یک فرصت تاریخی بود که نباید از دست میدادیم. اما در مسکو رهبران حزب از گورباچف انتقاد می‌کردند که او با این سیاست‌ها پایه‌های اتحاد شوروی را متزلزل کرده است. پایان خوش یا آغاز بحران. اگرچه گورباچف امیدوار بود که اصلاحاتش شوروی را نجات دهد، اما در عمل این اصلاحات به جای کاهش بحران آن را تشدید کردند. آزادسازی سیاسی به اعتراضات گسترده منجر شد و تغییرات اقتصادی باعث نارضایتی بیشتر در میان مردم عادی شد. مارینا، روزنامه‌نگار، به یاد می‌آورد که گفت ما برای اولین بار احساس آزادی می‌کردیم، اما این آزادی مثل شمشیری دولبه بود. در قسمت بعدی از پروستیکا و گلاسنوست خواهیم گفت که چگونه شوروی را به فروپاشی نزدیکتر کردند. نقش گورباچف در مقابله با این بحران‌ها چه بود و چگونه بلوک شرق تحت تأثیر این سیاست‌ها دگرگون شدند. این داستان ادامه دارد.